سلام خوبی؟ خديجة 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 زيبي انا بصي سلام خوبی؟ این داخل کلبه خلاص کنی یا نفس نیو شوله و داغ غازی عزیز دلی قرب نبر بیزه اما بهتره؟ احمد چه من هدی؟ احمد هم بیاد ساعت اومده. این گازه نمو چپسونه نبردی؟ نه یا کتابرش نه فیلپی که آگه سول بگورش ها گاز نمو خستی امشو خوری با آتششونی کنی؟ بالا اون شد زن داری که خوست شده پنج که تا خورسی میکنی اون خریزه رو به عمل عمل بهتره عمل بهتره؟ آها نام نکنم لامپ بزن تا شالوتن دارمش خیلی شارژ نداشت الان اصلا نگاه شده گاز خوری یه نکنم نه عمل رهینه میاره شنی کنی باش نشد ایتی که نه نمیشه خب آجر رو باگه چه بردم تینو مهم نیسته چون دمه عمل پرسونلی بیام حتیش بهتره و بیره مثلا مثل دوش پریگی نیسته ده؟ بهتره حالش بهتره ملقیس من شهر دیمش خریدم ها بیارمش در کار دارم در ماشیناش با ماشین رسوندمش اشکام پسه چند وقت نام ایروی از سری بزنین نام عروسیم بهونه و چه با نتر سامنان در جو بیام من نریستم و سام سر بزنی احمد داخل زندان آزاد کردیم این چیزی که ما مثلا این دوه میدنم گفت احمد داخل زندان گفت سام خیلی ناراحته مثل دقیقا به قسط نه و رفتار بشیمونه تازه ما که خریدن مثلا رازی نو من میرم چون در حق دورم خیلی ظلم کرده میتونه خیلی ناراحتی به هر حال دارم که احمد با موده راحت و بخریزه به نظر من خوبه ایتره مثلا بیاد خود کمک میکنه ها اکسمونه خیلی خوبه هم خود رفتارش عوض آزاده نبایی؟
کم کم بیار. من میگه وقت یا موچی. تایم بس باشه. احمد. خب داخل تشکیل کنیم. داخل. من بیا سلام. خب سلام بشه. سلام بزن. هذا مو بنزل میاش کنیم احمد آه تو بچه خانه داخل بخری. پایین چی کنه. نه شومیاش کنیم یا اول جت بزنیم با جت بزنیم. اول شومینش کسی جت. نه بچه تا اینو؟ نه روشنی چه من آزم اول جت بزن. یه طرف شیزنی جت زنی من خورده. صبح یه طرف شیزنی میجت. Ben ilk bina işkename. İlk başlantı oldu. Hem ilişki. Evet, şimdi. İçine bize sarış. İçine. Hiçbiri dahil. بذار چبریتی بیا. چبریت خدا چبریت. وی برد. با صابون بالاش درست کن. چبریت کن. ها؟ چبریت. بذار چبریت. Biraz برا. Benim de vardı ta ahir. Diye yalnız. Kadar diye yalnız. چیش نرزم این خود بیست داره خود دیگه زنمه یو Bazen zır şu ubad derdim. نپوشنش خب کسیو بله داشت Ahmet. Bia mi daxil کشور کن. نه افراد من روشنش. ها؟ خب فقط یه خورده آجر بسیم دورش با گچ خب Bacet. ها ها Yavaş şimdi sen baba. Böyle çıktı yine gels bizden sonra azıra başlayın. دستمون باش
تو کنار رو خدا میکنه. جس خاصه یا جس نه من چیز نه این سنگ باید بکن سنگ باید در باید بزنیم خب هدی اونو آوردی؟ بس بعدی کسی چی مخیر نمیشه سواسه؟ ها اینه نه اینه همین بیاش فرد به سلام سرت داری بخوزه؟ Yine rastlayamıyor ben ama. Yine چون سنابشین رو دواد جل میبود نه من داخل راست میگه راست میگه بیرون میگه ترسن راست کنی به بالا میگه مانند کلکی نبزنی بس کافشامون رفت که اینجا پیشنهاد دارم خیلیزه بگو صد جمعه خوب تا همون باید برین هر سه نفری به آقای اپراتور اینجا خوش شانسون یه آبشاری هم داره برای هم یه تفریح کنیم هم یه حال هوایی عوض کنیم هم یه خورده حال هوایی همه دوزه از او خیلی فکر خوبیه نه؟ ایتایی با هم بود ماسک کمره ها؟ ماسک هم باشه آقای اپراتوری پاپجو هست ماشین داره؟ ها این بجا پیشنهاد خودی آقای اپراتور نه نو خمره بهتره هم حال هوا عوضی بود خیلی خوبه ها احمد یه خورده نه هم خمون خیلی جسم رفتیم جای تفریح سلام ماکین ولی بعدی با هم بینی همون روز بیا حالا
بیا. خب هر چی خودش چی گفت را؟ خودش نه خودش کنه. همه عوض بیا بیا خان خب گاتی را باشه. خودش گفت خودش گفت میتونی شما. نه اوتر چینش بی. نشکه اصیل بزنیم. عوض نه خلاص میگو باید خواهی نهار پوسته بزنیدش. نه اینه خواهم بزنم خب برای اینکه سفیدی مثل بزنم سرش خب سقط سیاهی چیزش. خاک اینا جت سیمان نه جت خاچی. خاکی نه با خاک خاطی کنی خیلی نه با خاک خاطی کنی با خاک خاطیش کنی؟ یعنی اون چی من میتونید با خاک خاطیش کنی؟ نه یه دیده حسه برم مثلا اتنی نیسته اینی آن بشی هم زدی خیلی هم داخل واسه شیلش آره اون با خود یه سر شمتم آیا باید سفته آنه برم داخلش بس خیلی دقیقه ادزوش اومده الله هم من داره کلوف زنده جان آزو چیزی میگه
دقیقا بیشین سبگی کن نگاه سوراخه بیشین نه بس کل این مشکل ایو ها بده ازدواج راست تا آه چون آماده؟ آماده تا به رو بیادم تا دمکنه بیارم سر الو اشکی باید دستم شد تا توی کنه سیانسه ماشینم روش کنه تا برم مدت داری شا سوخ میام بروش چه زمین که میتونی تا وسیله تا یه پایده خود اشترش صبح دارم دارم سبزه میکنی؟ سر ببینم خیلی بیا طالب مزه همین که آب ریزه همین Camera? Sax. بیا عادي دست بشو بس بدست پاچش بدست پاچش بدست پاچش Co? بیا A to jest. جذکوری ها کار ساختمون قبل کار ساختمون بیاد خاموش بگو سرد انا هم داخل تشك اصلا بشین تا خوده حساب شو ببین ها هدی زایگون به چه بند کسی بین دوی دور بین خب الان جیبون خالیه از این ما خیلی بود چه مثلا نمیدونم راستش چند وقت داخل میخوام داخل. یه موضوع بگم بعدش یه
لذیذی چه پیش اومد به نترسامت بگو یه روز همیرو نشستم بخم تنا بیرون بعد دیدم یه چی آهاجه روستا اومد همیرو در بیلو نشستیم زنان زندگی خوش هستیم و گو زنان زندگی مثلش گفتم بعد خوشم مثلی چه قبل اینم باردار میوبیم گو یه نفر اشناسم که دارو جایی ایت میده سی بارداری من خیلی هم مطمئن بیام ولی گو میخوام تجربه داشتم باردار میوبیم رفتم تش هزینه زیادی هم میخواه فقط هزینه چی اینجا سب کن ما اول با بریم تیپ به دکتر خب من چی خواهد شد و بلن این روش لوی که این خطرناکه خیلی اکثرا جادوگری کنه چی کنه دال جنبله چنه قدیمیه ما اینو تا همه تی دکتر بی حتما تنین روش برگه بود ما هم گفتم با تو اول بجا با بنام هماهنگ کنم بعد بخو اشکال نداره با بنام بگو هماهنگ کنم چون میخوام تجربهش شدم وقتی خوش تجربهش سی هم میگفت خیلی زده اصلا این هفته من از خب یعنی میگم هر چی این حرف بزنی یعنی چی بغیر از تو جادوگری چه نه جادوگری که نیست فاز بنام چقدر دارو خیلی جایی این همش جادوگری هن یه فلسنه ما گفتیم خبرن تی دکتر میگه لطفاً داداجو کن چه طوری نیست خب اینا خیلی حرف نزنی اصلا هر کسی با حرف بزنه فقط خطا با حرف نزنه یعنی یه چوبته صحبت پیش کار اینا رو این که خوش تی فرانسوی او همه مثلا به داداجوگری آسیب نیست اونو میگی چه خلا خریزه حرف ده انداز بنات قضیه ناراحتی بود یعنی پیشنهاد چوبته چه پیشنهاد حرف بزنی الان تو دنیا هزینه دویداری چقدر جیگونه خرید لازم بدش کن الان دنیا هزینه دویداری چقدر خیلی خیلی اشکال نه خیلی تو جوش کنیم ما مجبوریم بریم بین خیلی هزینه‌اش خیلی بالا مگه بچه دو الان کاری کنم چی کی من تا من یک کوکل بدم لاس کنم است کاریام خیلی هزینه‌اش بالایی خودم دیری رفتیم سراغش قبل هیچ محمد بیار چی آراز بیاریم اصلا رفتیم سراغش نموندیم خیلی بالایی وقتی اوزینه رفتش خدیجه بس کو یار فلسنه با اما تیس حرف نه بابا یعنی چه خدیجه بده ما یه لحظه صبر کن من وقتی نتیجه دی وقتی اوزینه نتیجه دی و میگم سیت قبول نکنم یه جادو نیست فقط داروی جیاهیده خدیجه این همش جادوگریه بابا الان پزشکی رفتیم ته پزشکی ام یا خود خدیجه، درست وقتی هزینه نیست پول ناریم هزینه خب من ناریم چه کنم حالا خب بابا رست کار کنی یه لحظه وایسا الان تو به زندگی طرف شما خبرداری اصلا دونی شام خدیجه عزیزم شاید شاید الان سیش تو بیا شاید الان سیش بسات مشکل پیش بیاد من نه خانم خدیجه سکرو این همه جادوگری هست چیزی نیست که بفهمی اصلا بگو چی دوست داری بنام واقعا من فکر کنم خیلی طول چشی بسه داریم هرچی هم فکر کنم پول خمو تو هرچی هم کار کنی فکر اصلا تا 2 سال بره کار کنی هیچ وقت پول خمو به توانی نرسه چی بریم دکتر یه نه بدون بنام هیچ وقت پول خمون هرچی هم کنیم پول خمو نرسه هیچ بریم دکتر بهترین راه هم اینه وقتی یه دارو جیاییدم فقط یه چند سیم خون خطر داره طوری نیست خدیجه خب بابا مسین خدم خطرت اصلا نباید هیچ خطری قبول کنی درسته دونم که خط اینایی به طریق حق داری خب من دقیقا مثلا این پیریم دلی خواه مثلا بس دارو بویم خب این قد میخواه بس دارو بویم تفکر کنیم مثلا با این قصد سنگ دلم فقط یازم خوش بگه خدیجه عزیزم سکرو باش نگون سه فراموش نکنی که خدیجه ما به خاطر همین که مشکل با فاصله بده بیاریم خب به خاطر همین که مثلا بس دارو میبرم حمایت کردم میخوام زیتر بس دارو بودم خدیجه من نمیخوام هیچ آسیبی برسه احمد پاش بگو من نمیخوام هیچ آسیبی برسه یه فکر کنم مثلا من چیزی ام سی هزینه پزشکی کنم بنام راستی گفت مسیختم با قرآن قدم مسیختم الان خودت چت بگم الان جیرین طرف ته زینت به صدارو بی صبح خدای نچرده خدای نچه مشکلی سیت پیش بیاد یا سی بنام پیش بیاد خودی همه جادو و جنبله الان تو سی خود بیاد تا مثلا خود آسیبت برسه ولی بس بیاری احمد یه لحظه اصلا جادو نیست فقط دارو جیاین بعدش اول تحقیق کنیم درسته اول بتا تحقیق کنیم خدیجه لطفاً این هفته من است باشه این هفته من است بس بشی جو کنه چه بخیر یا
خود ثبت داشته بوده خود ثبت شما این همه صبر کردین این چند ران سرش تا مشکلی فقط یه نه پیشنهاد و به نام دارم گفتم اگه ای بود تا برویم طور نیست به نامم بعدش هم اصلا یو از اون جادوگرت فراست نیست فراست نه فعلا آقا گذشته تو چوبی فقط چی فراست یو بیچ موت و هم جدا بود من زنده قدی دارم به هیچ وقت این تلاش جادو نیست که جنبله دارم بیره بتلاش. بابا احمد نبینی فراست چقدر من اذیت چه اصلا فراست خاص اصلا اصل موضوع ما که با هم خیلی بلاکه ما این مشکل بس دوری مونه چه بخیر خیلی عزیزم تا ناراحت نکن نه ناراحت نیست. حالا باش فکر کنیم باشه تا این خاطره از نکن تا ما بریم پزشکی بیم تا بیان صبح آماده بودیم خب صبح بریم چه بیم آقای اپراتور ما شما صبح میخوابین خب ما صبح خم احمد و خدیجه یم صد جاده تمام وقت باید بریم مدیریت نخواهیم ما رای بدوی بخم بریم امروز صبح بیا احمد تمام چه کن خیلی من شو برام وسیله برام آه. من وسیله مثل آماده کنم تمام برتون برام دیر وقت الان شوی بود ایت دیر وقت الان تا برام خب باش ولی اما قصد کنم حالا چهرم زندگی شاطان نارم ولی نارم تو بگم ولی خدیجه هم شاید راست بگو حالا یه چمی باش بساز من سیم اصلا شاید هم دیر رفتیم و زینه حالا زندگی خودت وقتی من اول پیش نیست احمد طور نیست نه کار نه پیش فقط تا صبح بریم خوش خب تا برام ولی همون کنم لباس نام بشونم چیز خیلی چه ما صبح امروز صبح زیریم تا باید بریم خب باشه برات خیلی کار نداری به سلام مازم خودت بود خدا حافظ آیا برات خدا خیلی زلی آخر این حرف احمد نزیری خود فقط حرف خوب بزن چیزی احمد حرفی زن چیزی بس داری نگیدیم اشکال نداره احمد هم از خونه اشکال داره بابا فقط این حرفی فقط بین خود تو همه سن نگو احمد هم مشکلی نام الان به جود حسابه باشه کار نانو ولی هر چی بود این مسئله خود شخص خود بدم نمی‌دونم بچه‌م احمد وقتی الان ببخش میشه میشه نمیشه شرایط زور نیست خیلی کارا بکنه خب بس دار شدن یه لحظه گوشم بجه بدم بس دار شدن این راحت نیست خیلی به هیچ کی روش رو یه چی تجربه داره بابا خیلی شاد ما خود طرف مثلا نمیشناسیمش خب میخوام بگم مثلا فکر بدی کنی خب تو صحبت بچه حقت دوست داری تنهایی بداره تمام این همه مشکلاتی ما به خاطر وجود بچه خب این بچه دوش بیشتر فاکسمان یا نه اجازه گوشم به تا حرف بزنیم باشه خب میگم یه چی این تجربه داشته بعد اصلا وزنه چیه؟ مشکلی وزنه چیه؟ نسیده داره وزنه چیه؟ نسیبت داره نسیشه اصلا وزنه چیه؟ فقط گو یه خط یه خطر یه خطر داره 30 خط داره ما هم این خطر بدون خراب من میخوام خیلی زمان میخوام اتفاق بیفته هیچ اتفاقی نه نمیفته خیلی زد لطفا این کارو نکن اصلا یه بینیم ببینم وقتی خیلی زمان هزینه بخاطر زیادی نرویم میخوام بگم نرو خب ولی واقعا وقتی ببینم پیل نروریم چی کنیم تی دویدو بهترین راه میگه نه بس کن به نظر خدا خیلی بس کن خیلی زد نه اصلا خوب نیست ما قرار ما با هم قرار نه من در مورد رفیق خانم امینی مگه دکتر رفیق متخصص داره خب بنام حالا ما با خانم امینی میگیم که یه خورده هوامو داشته بود ما خود اسباب تن دو نوع واقعا گرونه هزینه‌اش خب ما چاره نیست بریم کاری کنیم چی کنیم از تا راه هست هر طور بنا اجه بینیم هم واقعا حالا هم فکر کنم زی هم چون واقعا هیچ شرایط خوبی میتونیم ایده تو بتونه بیان زندگی إذا ما خلينا ترى بعد وسميرو سمايو سیم بعد بریم جای بهتر و فقط باقی مشکلی ما یه خواهی پیلمو بیا خیلی خوبی بود اگه این ساختمون استفاده کنیم هم جای خوبی است زندگی کردن یه خود از شهر دوره
واقعا این رو آرامش پیدا کنیم. همیشه صبح بلند می‌بینیم، صبح درخت‌ها. خدیجه خانم که آقا به نام رفت داخل میخواستم باتون حرف بزنم. به نظرتون این حرفی که زدین الان چطوریه جریانش؟ اما به نظر من قطعا نمیخوام بگم که شما مثلا به فکر نیستین یا آن اصلا من با بنا موافقم، بچه داشتن حق شماست، اما به نظر من باید صبر داشته باشید کم دیگه. من نمیدونم چی زده، فقط یه پیشنهاد بود آقای اپراتور. من چون هم نتیجهشو دیدم، اون خانم بهم گفت نتیجهش واقعا خوب بود، خیلی ها رفتن پیشش، فقط برای چند نفر خیلی مشکل بود، زیاد هم آنچنان مشکل نیست، فقط میگه در بین 100 نفر شاید یه نفرشون نتونن با این دارو سازگار نباشن، ولی دیگه 100% حالا به نظر من کم عجله نکنید، صبر کنید، خب کم اوضاع بهتر بشه، شرایطتون بهتر بشه و بعد تصمیم بگیرید. خب باشه، من فردا صبح میام دنبالتون. خب بیاین سر همون راه اصلی جاده آسفالت، میام دنبالتون میبرمتون. مراقب باشید لطفا. سلامت. خداحافظ.